با عرض سلام. در ویدیو امروز در 3 مورد میخوایم صحبت کنیم که او عبارت از گریپ کامنت است، سورت کامنت است و پایپلاین کامنت است. در گریپ کامنت یا کامنت های گریپ وظیفه اصلی ازی چی است؟ که ما به خاطر سرچ یا به خاطر پیدا کردن چی استفاده میکنیم؟ کاراکترز. به خاطر پیدا کردن کاراکترز یا یک قسمت از تکست ما ایره چی میکنیم؟ استفاده میکنیم. و این زیادتر به شکل شبیه چی است؟ کنترل پلاس اف یا کنترل اف است در ویندوز، مثل که ما خصوصا در بخش ورد اگر شما میخواین یک کاراکتر یا یک متن پیدا کنین، پس با استفاده از کنترل اف شما میتونین اون کلمه را پیدا کنین. اما در اپراتینگ سیستم رد هات شما از کمند گریپ استفاده میکنین. البته این کار در سیلا یا در امو ترمینال این کار شما چی میکنین؟ انجام میدین، یا در پاورشل. پس این تعداد کمند های گریپ است، ای که دش آی چی است، ان چی است، وی و سی و غیره. ای همش انشالله موردون براتون تشریح میکنم، البته در جریان ویدیو. سورت کامندز، سورت به خاطر چی است؟ به خاطر تنظیم سازی یا تنظیم نمودن حروف یا کاراکترز و یا نمبرز هستن. یعنی شما میتونین که هم حروف و هم نمبر و هم کاراکتر رو چی کنین؟ تنظیم کنین. و بالاخره پایپلاین هم میگیم. در آخر وظیفه پایپلاین چی است؟ پس شروع میکنیم از ابتدا از بخش گریپ تکست چی است. در کماند گریپ میشه که در خود ترمینال بر شما نشان بدم. این صفحه اپراتینگ سیستم است. خب میریم و ترمینال باز میکنیم. در بالا نوشته میکنیم ترمینال. اوکی. کم صفحه را کلان کنیم. خب اول یک لیست نوشته میکنیم. لیست چی میکرد؟ کماند لیست میکرد چی را؟ دایرکتری ها و فایل های ما. قسمی که شما میبینید در این قسمت ما 4 فایل داریم و انواع مختلف دایرکتری داریم. به خاطر ازی که ما بتونیم این مثال به بهترین شکل پیش ببریم یا انجام بدیم، ضرورت داریم داخلی که ازی دایرکتری بریم. پس میگم cd documents و در اینجا لیست نوشته میکنیم. میبینیم یک فایل .txt داریم. خب یک فایل دیگه اینجا جور میکنیم، نوشته میکنیم cat علامه و بعد از او یک فایل برش نام میدیم. مثلا میگیم که ather.txt درست است. و در اینجا برش نوشته میکنیم. مثلا میشه که ما نام های مختلف نوشته کنیم. فرض مثال میشه یک نام کمپانی های مختلف را کنیم، نوشته کنیم مثلا گوگل، فیسبوک، تویتر، وایبر، مسنجر، مثلا سایت های دیگر هم موجود دارم مانند اکبر سایت کاریابی است، وظیفه گروپ. حروف هم میشه که چند نوشته کنیم، مثلا A G A B D H T Y. اعداد هم نوشته میکنیم، نمبر 2 مثلا 8 7 9 3 و مثلا حرفای دیگر هم نوشته میکنیم. کویک بوک و غیره. خب به خاطر سیو کردن از این ما از کماند کنترل دی استفاده میکنیم. درست است؟ کنترل دی و سیو شد. کمی سفر خورد بسازیم تو براتون کماند درست نشان داده شد. خب به این شکل. خب به خاطر پاک کردن صفحه ما از کدوم کماند استفاده میکنیم؟ یکی کلیر اسکرین بود یا کلیر بود که به این شکل همه شما انجام میتونید. یکی هم چی بود؟ کنترل ال. شما میتونید از کیبورد کنترل ال در اپراتینگ سیستم شرکت چی است؟ کلیر اسکرین یا کلیر است.
خب حالا که ما در دایرکتوری داکیومنت هستیم، یک بار لیست نوشته میکنیم. میگه ما دو فایل داریم، یکی adher.txt یکی file.txt. اول میگیم که محتویات داخل adher میخوایم ببینیم، پس این محتویات داخل چی است؟ فایل adher.txt است. خب کلیر. حالا یک الیس میکنیم، میگیم cat کو adher.txt و حالا نوشته میکنیم، میگیم grep. چی را گرپ کو؟ در بین از میبینیم که کدامش مشابه است. حرف آیا سرچ کنیم، درست است. نوشته میکنیم، میگیم که grep کو. grep چی را؟ مثلا حرف آیا شما پیدا کنین یا یک حرف دیگر، مثلا بیره، درست است. حرف بیره شما پیدا کنین در کدام؟ در فایل adher. پس ببینید در قسمت حرف بیره به شما چی کرد؟ هایلایت کرد. در فیسبوک است، در وایبر، در اکبر و در ای بی. چی است؟ یورفا وجود داره. اگر شما از کمند دیگر استفاده کنید، مثلا که بین بگیم که اگر ای باشه داش آی. حالا چی است؟ کیس. یکی ما سنسیتیو داریم، حروف خرد است. یکی کیس ان سنسیتیو است، حروف کلان است. یعنی ما حالا چون بی کلان نداریم، درجه ضرورت داریم که مثلا در کلمه فرض مثال، مثلا ما میخوایم که در کلمه مسنجر ببینم که آیا کی سنسیتیو داریم یا نه. خب اول چی گفته؟ باش grep.i command not found. خب دیگه باید فاصله بدیم. grep بعد از فاصله نوشته میکنیم داش آی سپیس نام امو حرف نوشته میکنیم، مثلا مس به طور مثال adher.txt. حالا ببینین در کلمه داش آی گفت که مس ما یا ام ما حرف اول ما چی است؟ چون مس ما گفتن در مسنجر، پس ما گفت در حرف مسنجر ام ایس است و حرف اول چی است؟ کلان است. اگر ما میره به شکل نوشته میکنیم که مثلا حرف ام در در کجاست، باز هم به ما میگه که مسنجر، یعنی حرف ام کلان دیگه است. اما اگر ما یه فرض مثال ام خرد بگیریم و باز نوشته کنیم هر بالاخره باز هم با امی چی است؟ میگه که ام تنها در امی کلمه مسنجر است. خب اگر مثلا ایره ما بتونیم که ای بگیریم، مثلا میگیم که داش آی سپیس ای adher. پس حالا ببینین در اینجا در فیسبوک اکبر باز هم در همه از لیست کرده که تا حروف های که سنسیتیو و انسنسیتیو چیگر لیست کرده، یعنی حروف بزرگ و کوچک. خب حالا اگر ما نوشته کنیم grep داش ان سپیس نام، مثلا خب فرض مثال همون مس میگیریم، مس، درست است. و اینجا هم نام فایل. حالا میگن که مس یا مسنجر در نمبر 5 است. چه رقم است؟ یعنی اگر نوشته کنیم ما که cat چی بود نام فایل ما؟ adher.txt به این اندازه است. اگر امیج ما نوشته کنیم که grep dash n، فرض مثال میگیم که به ما بگو که وایبر یا وی آی یا وایبر در کدام چی است؟ در کدام لاین است؟ تکست است. به ما میگه نمبر 4 است، یعنی وایبر نمبر 4 است. grep dash n وایبر به ما فایند میکنه. وقتی که ما grep نوشته کنیم یعنی فایند کو dash n نمبر وایبر که در کدام نمبر است؟ در فایل چی؟ adher.txt. خب این ازی بود. اگر ما مثلا کلمات دور دیگر نوشته کنیم، به طور مثال بگوییم که grep کو dash مثلا v dash v چی رو به ما grep کو؟ میگیم ms امی 4 حرف به ما grep کو در کدام فایل؟ در فایل adher. پس شما ببینید گرچه ما مسنجر داریم در قسمت بالا هم مسنجر هیچ هست، اما کمند داش وی به خاطر استفاده می شود که شو نکنیم، نشان نده حروف را که ما برش مشخص میکنیم. پس در اینجا حروف مسنجر
چی نشده؟ نشان داده نشده. ای بود از حرف وی. اگر ما ایره به شکل دیگر مثلا بگیریم، بگیم که حتی اگر ای داش آی وی بود، باز هم در مس هم باز نشان نده. پس ببینید که فعلا با وصفه که آی وی است، آی وی به چی معنا که یعنی اگر حرفش چی بزرگ بود چی کوچک بود باز هم نشانش داده. پس به این شکل ما شما میتونیم انجام بدیم. مثلا اگر ما می کلمه را بین در قسمت فیسبوک و در نوشته میکنیم که @her.txt، حالا ببینید که به ما کلمه چی نشان نمیده؟ فیسبوک نشان نمیده. پس ببینید که کلمه فیسبوک دوباره به شما نشان داده نشد. درست است؟ این بود از آی وی. و اخیرش مونده او است که اگر ما نوشته کنیم grep -c، درست است، و در اینجا نوشته کنیم ms و بعد آخر @her.text. اینجا چی است؟ اگر ما اپور کلیک میکنیم میگه صفر است. چی است؟ هدف از خود سی به ای است که نشان دهنده است که حرف سی چند بار نشان داده شده، چند بار نشان داده میشه. اگر مثلا ما با کلمات سر بخوریم که مثلا چند بار نشان داده شده، فرض مثال میگیم که کاراکتر ای آر چند بار نشان داده شده. درست است؟ اینم پاک میکنیم برای هر. خب حالا ببینیم یک انتر میکنیم، میگه 3 بار کاراکتر ای آر چی شده؟ نمایش داده شده. مثلا یکی در کجاست؟ یکی در مسنجر است، یکی هم در تویتر است و یکی هم در فایبر است. اگر ما طور دیگر گفتیم که آی سی، این چی است؟ اگر با سی هم استفاده کنیم چون حرفی که بزرگ باشه که در امی حرف ای آر نشان داده میشه، پس ما لیست میکنیم. روی کلیک میکنیم باز هم میگه سی، یعنی با وصفی که کیس سنسیتیو اگر چی است یا نیست باز هم نشان میده. چی حروف ای آر بزرگ باشه چی خرد باشه باز هم میگه که 3 بار ای نوشته شده. خب این بود از کمند های چی؟ از کمند های گریپ. حالا میریم سر بخش سورت گپ میزنیم. سورت خودش به اونای چی معنا میده؟ تنظیم کردن، تنظیم ساختن. ما میتونیم یک فایل چی کنیم با فایل بعدی سورت کنیم. البته یک پیش از خاص میخوایم یک گپ دیگر هم. حالا یک کار انجام میدیم. هدف از سورت چی است؟ شما میتونید همزمان دو فایل سورت بسازید. مثلا نوشته کنین به این شکل که سورت نام فایل. اگه ما نوشته کنیم دو فایل داریم، نوشته میکنیم سورت کو گیریم فایل @her.txt. پس ببینین به اساس نمبر سورت کرد از 1 الی 9، به اساس حروف ABC لیست سورت کرد تا به حرف A. مثلا A میں بعد از BC نداریم، D داریم، باز E نیز F هست به میشه. یعنی اگر شما حروف ABC رو نوشته کنین پس این پر شما چی میکنه؟ سورت میکنه. همزمان شما میتونیم دو فایل سورت کنیم، سورت @her.txt و فایل .txt. همزمانی را هم براتون سورت میکنه نظر به نمبر و هم نظر به کاراکتر. خب در قسمت سورت -r ای چی است؟ ای براتون فایل سورت میکنه اما برعکس سورت میکنه، یعنی از پایین و بالا. مثلا اگر ما فایل @her بگیریم ببینین از برعکس شروع کرد، از حروف کاراکتر از W شروع کرد، V از باز T از به می شکل و همچنان از 973 الی 21 به این شکل انجام شد. و سورت بعدی که داریم برات از چی است؟ کاراکتر حرف F است. این وظیفه چی است که به حالت میاره که حرف اول تمام از باید چی باشه؟ بزرگ باشه. مثلا سعی کنین sort -f @her.txt حروفای که سنسیتیو به شما چی میگن؟ شما میگن تقریبا مثل حالت چی است؟ مثل حالت اول خود سورت -r است. تقریبا وظیفه -r ببخشید سورت خود عمومی وظیفه از طور است که ما سورت میکنه اعداد از اول لا به اون شکل پایین.
جای کیس سنسیتیو است او را هم به مو شکل چی میکنه، به مو سورت میکنه. و اخیرش عبارت از کیس سورس چی است داش ان است. ای به ما چی میکنه، فایل ها را به ما نمبر میده. موقعی که شما کلیک میکنین، خب اگر جایی که البته فری سپیس می باشه او را نمبرینگ میده. مثلا این وظیفه‌شی است که نمبر به این شکل از 1 الی 9 پیش میره و همچنین از A الی تا و Z. برعکس کمند آر ما که به شکل لیست میکردم. اگر مثلا ما بخوایم که فایل مثلا فایل در تکستی را و اگر ما این سورت کنیم ناشته میکنیم سورت کو چی را سورت داش ان فایل دات txt. حالا ببینین به این شکل سورت کرد. نمبر ها را چی میکنه، سورت میکنه. و بالاخره موضوع اخیر برات است پایپ کامنت است یا پایپلاین کامنت هایی که وقتی ما بخوایم که از دو موضوع استفاده کنیم پس از اینکه که من استفاده میکنیم. مثلا قسم براتون گفتیم اگر ما بریم داخل فایل چی رو ببینیم cat@har.txt به این شکل است و ما در اینجا برش میگیم که توی کار کن که گریپ بگی گریپ کو چی رو، مثلا حرف ای را گریپ کو حرف ای را در کدام در @har.txt و ای را پایپلاین کو یا وصلش کو یا کانکتینیت کو با موضوع سورت. روی کلیک کنین حالا ببینید تنها حرف ای را ما چی کرد از فایل هر گرفت و تنظیم کرد، یعنی ای به می شکل فیسبوک وظیفه و غیره. اگر شما در این قسمت مثلا حرف چی را پیدا میکنین، حرف را پیدا کنیم که تکرار داده باشه، مثلا ای آر ببینین حال چی میشه، مسنجر تویتر و وایبر. ای آر و ما چی کرد فاین کرد اما سورتش به اساس ای بی سی کرد، همه برزوتی و داخل هم چی می ویمه. خب اگر ما مثلا به شکل پیج بنویسیم بگیم داش آر پسی برعکسی را چی میکنه و شما سورت میکنه وی تی ام وایبر تویتر و مسنجر. این بود از درس های مهم بخش گریپس سورت و پایپلاین. انشاءالله منتظر ویدیوهای بعدی هم باش. با بخاطر ازی که درس ها را ما بتانیم به بهترین شکل و پروفشنال ترین حالت برای شما تقدیم کنیم، چینل اتر تک ویژن را سابسکرایب کنین تا از دروس مکمل و اپدیت آپریتینگ سیستم رد هات ورژن 9 شما یک بخش موضوع مهم چی کنین یاد بگیرید.